رابرم شکمم اومده بود بالا، پر از غده بود، گلو گرفته بود، بامم کج بود. چی درمانی میکردم، موهاش تمام ریختم، خوراکی نمیخورد. من این عمل میکنم اما قول نمیدم که بچه برای شما بمونه. میگه ما حاضریم زندگیمونو بفروشیم و اگه میشه مثلا ببریمش خارجی، جایی بالاخره یه جایی که بشه درمانی کرد. گفت همینطور چشمش افتاد، گفت دیگه این تموم شده، وقتش خلاص. و قصه سعید چندانی یک داستانی است که در عصر ما در آبان 72 اتفاق افتاد. یک فرزند، بچه زاهدان بلوچ حنفی مذهب. سلام علیکم. سلام باشم، خوبه، سلامتی، سالم باشم. تعطیلات نوروزی بود، دیدم بچه زیاد بی‌تاب، زیاد بی‌آرامه. من بردمش بیمارستان هاتن. گفتم فتح با یک گفت تومور و یکی گفت نیمونو. ما رو فرستادن به تهران. گفتن که سرطان بدخیم از نوع استخوان. بچه رو اونجا نمونه برداری کرده، 1.5 کیلو غده از پای راست بچه برداشتن با غضروفش. به خاطر یک نمونه برداری که کردنش مثلا هم گرفت، کلیه هم گرفت، قلب هم گرفت. گفت من این عمل میکنم اما قول نمیدم که بچه برای شما بمونه. بعد از ثابت شدن این که سعید چندانی تومور و مس یا همون زایه فضاگیر داخل لگن با متاستازهای متعدد در نواحی لگن و جهت‌های فوقانی آن تا حفره شکم رو داشتند، کلیشه‌های متعددی ازشون گرفته شد و یه صحتی بود بر اینکه ضایعات فضاگیر درگیری زیادی در ناحیه لگن ایجاد کرد. تهران هم این بود که دکتر هر کار کرد نتونست مریضی من متوجه شد. آخرم که متوجه شد به ما جواب رد داد. گریه کردم، گفت ای خدا، دکتر من جواب کردن. بالاخره مادر اینا قصد پیدا میکنن که آقا سعید رو به مشهد ببرن، اونجا دخیلش بکنن. گفت آقا دکتر پسر من جواب کرده، ما رو جواب کردن، زود باش من بفرست مشهد مقدس. گفت شما مگه شیعه سنی؟ گفتم مگه این خدا و پیغمبر فقط مال سنی های یا فقط مال شیعه های؟ تو بیمارستان امام خمینی تهران که بستری بودن، یکی از پرستارا یه شبی که مادرش کنار تختش خیلی گریه میکرده و مایوس بوده از درمان این بچه، من همونجا داشتم نماز میخوندم، یک بار دیدم یه خانمی آمد نشست، یه خانمی آمد اینطوری نشست سر دو پا، گفت جمع کرم. رفتم مستقیما در طبقه بالا پیش رئیس، دیگه گریه میکنم، جیغ میکشم، گریه میکنم. گفتم آقا جان اگر قرص یه جمع کرم به من بده. ماشین چی کردن، بچه رو سوار بلندکار کردن، تو آمبولانس گذاشتن، من فرستادن جمع. قوم که رسیدم ما سلام عرض کردم بی جانم، گفتم السلام علیکم یا اولاد پیغمبر. اومدیم تو جمکران و از اطلاعات پرسیدیم کجا اتاق میگن، خلاصه یه اتاق گرفتیم و منو بردن تو اتاق. قلف من اینطوری گرفتم، در بزرگی که اول میریم دیگه، اول میریم من دست انداختم اینجا، گفتم ای خدا شما رو به دوستی اهل اولاد جناب محمد رسول الله من روز شفا بده. ایام فاطمیه بود. یکی از رفقای من گفت که آقا گفتم بله، گفت که امروز میدونی امام زمان علیه السلام مهمان داره. گفتم خب مهمان، همه مهمان امام زمان. گفت نه، این از زاهدان اومدن و اهل تسنن هستن. که این از همه جا جواب شده است، دکترها جواب کرده است دیگه، آخرین لحظات عمرشه، پناه آورده است، براش دعا کنید. گفتم کجا هستن؟ گفتن اتاق شماره 7. این بچهای جمکنان هم 2 نفرشون میان اونجا توسل میگیرن. خب اونها شاید خانواده اینا خیلی آشنا نبودن با آداب مسجد جمکنان، بهشون میگن آقا مثلا اینجوری نماز آقا امام زمان 2 رکعت هست، تا یا کنعبد و یا کنستعین داره، اینجوری نماز بخونید. یه مقدار اینها رو همراهی میکنن، آشنا میکنن. اما سر غذا آوردم، بچه 3 برجه که هیچی نمیخوره، 3 برجه. گفتم سعید جان از این آقا جان ماشما رو اینجا دعوت کرده، ماشما رو خدا جان همچی جای آورده که ماشما تو خواب ندیدیم، بیا. گفت باشه. 3 تا قاشق از این آبگوشتا من تو دهنش دادم، بچه مثل بچه کوچکی رو خورد. کیفتون خودم انداختم و
دراز کشیدم، نمیتونستم راه برم. بچه هم اونجا خوابونده، من رفتم برای نماز، اون برادرش هم میره بیرون. صبح که رفتم که گفت ساعت 7 صبح، حالا من بچه رو گذاشتم، حالا چطور برم نزدیک خوابگاه. اونجا که رفتم دیدم سیجا اینجا واسطاده. دیدم مادرم اومد و خیلی ناراحت شد. گفت چرا اومدی اینجا؟ گفتم اومدم دیگه. گفت داداشت آورده اینجا گذاشتی؟ گفتم نه، خودم اومدم با پا خودم. بعد بهش میگن سعید جان وایستادی شما حداقل اساعت بردار، حالا فراموش از این که آقا ایشون مثلا چند مدت تو حتی حرکت هم نمیتونست بکنه. بلند شدم دیدم نه احتیاج به اصلا نیست، شکمم قده داشت، همش خوابیده، خیلی احساس راحتی داشتم، پامم که راست میشه. همینطوری یواش یواش از اتاق اومدم بیرون و رفتم تا سالن. ساعت 8 صبح بود، ما در جلوی مسجد مقام در حال جاروکشی با خادمین بودیم و یک دفعه دیدیم سعید فلاکس چایی در دست به طرف چایخانه می رود. ما رفتیم جلوی سعید و گفتیم سعید شما عصات چی شد؟ گفت من عصایی نداشتم. دکتر باهر رئیس بیمارستان آیت الله گلپایگانی بود اون زمان. ایشان را دعوت کردند و ایشان چند دکتر را دعوت کرد، آمدن پرونده‌ای که ایشان در طول زمان مریضیش در دستاش مشاهده کردن و بررسی کردن. اون شب همه عکساش رو آوردن و خود این مریض رو هم آوردن. به نتیجه من عکسای قبلش رو و عکسای بعدش رو همه رو با هم مقایسه کردم. از اونجا فرستادمش، باز عکس گرفت. دکتر خیلی تعجب کرد. برای ما خیلی تعجب بود. یه بیماری که در شرح حال بیماریش و پاتولوژیش ضایعه بدخیم فضاگیر سارکوم ناحیه لگن گزارش شده باشه، حالا ماشاءالله شفا که پیدا کرده، بدون هیچ گونه عارضه‌ای فرز و چابک راه میرفت. خیلی کوچکترین اثری از بیماری در ایشون نبود. چیزی که مادرش میگفت و اون بود که میگفت من وقتی که به دکتراهای بیمارستان امام خمینی گفتم، اینها گفتن بر ما تعجب آوره که این یه مقداری از لگن این بچه خورده شده در اثر سرطان استخوان و مثانه، چطور روی این پا راه میره. گفتم آقای دکتر من پیش شما گذاشتم، شما زحمتتون کشیدی، خیلی ممنون. حالا بردم یک دیگه جای دکتری داشتیم با. گفت ما نزدیک کجا بردی؟ گفتم آقا دکتر ما دیگه دکتر داریم اینجا. من سکه امام زمان دادم بهش. گفت پیش این آقا دکتر رفته. یا متوجه شدم 2 نفر آمدن تو شهادت فاطمه زهرا بود. 2 خانم بودن با یه آقا اومدن و من اعتنایی بهشون نکردم. گفتم شاید اومدن عیادات چی؟ رو اون طرف دیوار کردم پتون رو انداختم. گفتم حوصله حرف زدم باشون ندارم. و دیدم آقا بالا سرم نشست و سلام کرد. منم از رو مجبوری پتون برداشتم و جواب سلام دادم. دیدم یه آقا به نظرم آشناست. اون خانم برقه داشت و لباس سیاه. حدود نیم ساعت عربی سوال کرد و جواب میدادیم و حرف میزدیم و اونور در مورد یه موضوعی حرف میزدیم با هم دیگه. بعد اون موضوع یادتون نیست چی؟ اصلا یادم نیست. خودم هم عربی حرف میزدی اصلا؟ بله منم عربی صحبت میکردم. در صورتی که اصلا عربی بلد نیست. الهی اعظم البلاء و برح الخفا و انکشف الغطاء و انقطع الرجاء أضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان
وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد.